قومای گل سلام. امروز میخوایم در منی از ویدیو سوالی جواب از سوال رو بدم که آیا یک آدم میتونه قدش 70 فیت یا از 70 فیت زیاد باشه. دیگه این سوال از خاطر ازی در ذهن از من خلق شد که چند روز پیش ما یک دانه ویدیو وش کردم. منی از ویدیو که است یک مرتکای تا دعوا میکرد که قبری یک از پیغمبران که است در پاکستان است و او پیغمبر که است یک از بچه حضرت نوح است در نام حام. دیگه قبر از او که است در یک دهات در نام غریبوال است و موقعیت از او دهات که است مابین سالت رنج و دریای جهلم است. دیگه اگر شما مطالعه پاکستان اگر شما خوانده باشین در چمنده باشه که کانی در منی سالت رنج که است مشهور کانی نمک که کیوڑا که است چیزا داره وجود داره که نمکای سنگی پینک کلر یا مطلب که است چیزا دیگه از خاطر اونجور نمکای که است و که است مشهوره. دیگه خلاصه ای چیزا که است اگر مزید دیتیل مو بگی دیگه ای غریبوال دهاتی غریبوال که است در ڈسٹرکٹ جہلم صوبے پنجاب پاکستان که است. خلاصه گپ موقعیت امپورتنٹ نہیں ہے. امپورتنٹ برای از ما بود که او چیز که مطلب زیاد توجه از مرا طرف خود جلب کرد در منی از ویدیو او درازی قبر بود که مطلب که مگفتی قبر که است تقریبا 78 فیت که است دراز است. اگر فر مثال قبر 78 فیت دراز باشه خب معلوم داره که او آدم که در منی از دفن است او باید یا 70 فیت باشه یا از 70 فیت که است زیادتر قد از باشه. دیگه امزو خاطر به بنیاد امزو این سوال در ذهن از من خلق شد که آیا واقعی میتونه انسان 70 فیت باشه یا از زیاد باشه. دیگه پیش از اینکه ما کوشش کنم که جواب از این سوال رو بدم یک دفعه دیگه مطلب اونایی که میتونه اینترستید باشه که لوکیشن زیره پیدا کنه برای اونا که است ما میخوایم اینش که است کم چیزا کنم ونی گوگل میپ شما میتونه اور سرچ کن در که ما اینجا سرچ کنم یک اسکرین شات که است ونی برای شما وردم تاکي اونایی که میخواه مزید دوباره لوکیشن از این مزید معلومات حاصل کنه برای زو آسان شنه. اگر شما برای گوگل میپ برین و اونجا سرچ کن گریو اف حضرت حام بن نوح علیه السلام شما که است میتونه گوگل میپ شما رو نشون میده اگزیکت لوکیشن شر که است. دیگه علاوه از او که است اینجا منی امتر شما میگرین تقریبا 71 نفر که است ایره ریویو کده و از هیستوریکال لندمارک که است چیزا که رجیستر کردن منی گوگل میپ که است و چا از منی 5 استار که است 4.6 چیزا ده شره استارز ده ریویورز مطلب که است ایره چیزا ده دیگه خلاصه که مردم خوش شماده که چیزا دیگه ما منی از میپ اگر شما جوش کده باشین یک دانه فوتو هم که است ده ما خوش زوم کنم دیگه هم ترک شما میگرن منی از که است اگر منی از ویدیو منی از فوتو اگر منی اسکرین چون صحیح معلوم شونه شما میگن منی از فوتو که است 3 نفر که است منی بک‌گراند اینج استاده مو میتونی اونو 3 نفر از اسکیل توخ کنی که مطلب قبر چقدر دراز این توخ این 3 نفر که است اینج استاده. دیگه مطابق از او 3 نفر قد زیاده ما را گرت توخ کنی درازی زی قبر که است کافی درازه. دیگه اسکیل که منی از فوتو معلوم شو خود دیوال است این دیوال ار توخ که چیزا داره پایه داره مختلف پایه گفته میتونه شاید ما مطلب ترمی پایه استعمال می شاید صحیح ترم باشه نباشه. اون دروازه شما میتونه از اسکیل استعمال کن البته و دروازه دوره لیکن اینی دیواله که موبینگانی توخ تقسیم بندیش ده دیگه این توخ یا گلوک ازی تقسیم بندی های دیوال اگر مو از اسکیل توخ کنی خواهم درازی قبر که استعمال میشه. دیگه رنگه که مو میتونی درازی قبر توخ کنی او که است نمبر شال دسته که دبلیز قبر شما توخ کنی یک گلوک شالا که است دبلیز اوزوشت این شالا که استم شاید بری هر کدام از شال بر یک نارمل قبر دیگه از یک نارمل قبر که است خون شما میتون توخ کنی که چند برابر چیزا که است دراستر است ای قبر. خب خلاصه که مو که است بلی که بزنا باور منی مقصد برای زی ویدیو مو فرض منی که قبر که است 78 فیت است ترک نامگه فرض کنی صرف برای زی ویدیو که است برای زی سوال که جواب سوال بدی که او چیزا که است او حضرت بچه حضرت نوح که واقعی از 70 فیت یا 70 فیت زیاد بوده فرضیه دیگه و بس این سوال خلق میشه که آیا واقعی میتونه انسان 70 فیت یا 70
فیت زیاد باشه. دیگه از این سوال از این پیشم که خلق شده یک دنه مشهور بیالوجیست به نام جی بی ایس هالدن که در 1928 که یک دنه مقاله نشر کرد. منیز و مقاله که در نامی on being the right size. ما و مقاله رو برای چون میارم، خلاصه یک پاراگرافش میخوانم، شما خودتون چون میتونین سرچ کنین. اگر شما گوگل کنین on being the right size شما میتونین که مقاله رو پیدا کنین خودتون چون بخوانین. دیگه پیش از اینکه ما و پاراگراف برم و اپینینی هالدن رو که ما دوباره از توخ کنی. دیگه هالدن که یک ساده فرموله استعمال کرده برای اینکه جواب از سوال رو بده. منیزو که او ریلیشنشیپ والیوم تو ایریا رو توخ کرد. دیگه چرا ریلیشنشیپ والیوم تو ایریا رو توخ کرد؟ دیگه ما هم زو خاطر مطلب شما والیوم قد ایریا را اول نه سبقای جیومتری است که بچه د اسکولی ابتدایی یا د پرایمری اسکول که است شما یاد میگیرین. لیکن چرا که پرایمری اسکول کلو دور است، مطلب کلو گاه شروع من بعض اوقات که است بله میموری انسان که است گرد و خاک میشنه. دیگه ضرورت میشه که تو که امور خانه تکانی کنی. برای خانه تکانی کدوی میموریشم که است ما کوشش کنم که ایریا قد والیم را که است شما را یک دوباره دیاد شم که است صرف بیرم. خب شما اگر دیاد شم منده باشه برای که مطلب جواب زی هالدن بفهمید خاطر ما که است میار ما از چیزا که است درو دور نمورم، از بله تاپیک درو دور نمورم. خب خلاصه گپ والیم را اگر مو بخوای معلوم کنی فرض کنی که چیزا که است این یک دانه باکس است. خب یک 3 dimensional باکس است. دیگه لازمی نیست که پرفکت باشه، خالی برای مقصد اگر مو بخوای که است والیم از معلوم کنی ده اگر ده چون منده باشه باز مو والیم اگر مو چیکار میکنی که مو گفتی 3 سایت زیر که است ضرب بدی بازو که است چیزا میشه والیمش تو معلوم میتونی، یعنی برشی درازی شی قد لمبایی شی یا هایت که است. اور دیگه زبان مو گفتی a ضرب a is equal to a cube یا مو تر که است مو گفتی چیزا که است فرض مثال اگر چیزا که است مو دنال اگر تو بخوای منیزی نمبر بندختی شما میتونین که است منیش نمبر کن مو منیزی فرض من که R3 سایت که است ایکوال است. خلاصه گپ که است اگر فرض مثال که است چیزا که است فرض کنی که یک دانه جاندار بوده. خب که او که است چیزا شده فرض کنی که یک جاندار که است A، خب دیگه جاندار که است B. خب اینی جاندار که است موجوده انسان است. دیگه اینی که است گینه جاندار بوده بازو گینه جاندار که است فرض کنی که موجوده انسان ها که است قد شی که است ما درگه بیخی لمبا درو فرض منم. خب مثلا 7 فیت خب چرک مو نسبت ده چه زمانی بریزی که آسان کنی. دیگه فرض منی که بچه حضرت اینو که است قد شی که است 70 فیت بوده. دیگه یعنی از مادرن انسان ها که است او قد ازو که است تقریبا چند برابر زیاد بوده، یعنی که است 10 برابر که است قد ازو کٹا بوده. خب دیگه اینالی جی بی ایس هالدن که است ایتر کلکولیت منه که مگه وزن که است برابری چیز است، وزن برابری والیم است. خب فرض منه او که است و او چرا که است او تر مگه از خاطر ازی که انسان که است یک موجودی 3 dimensional او که است هم بر داره، خب هم که است موتایی داره، هم که است او که است چیز داره هایت یا مثلا که است درازی داره. دیگه همزو خاطر او مگه که اگر فرض مثال که است موجوده انسان ها که است 7 فیت بوده. خب 7 فیت کلو درازه، یعنی مطلب که است نارمل انسان ها که است که مطلب نارمل ازرق 5.5 فیت چیزا میشه 6 فیت من درازه یا ازرق مایه. خلاصه گپ اگر مو فرض کنی که موجوده انسان ها بسیار دراز بوده، ټال بوده، 7 فیت بوده. خب و حضرت نوح که است بچه‌شی 70 فیت بوده. خب مطلب است که وزن کده 10 برابر دراز بوده. بازو که است باید وزن زور که است چطور میتونی اگر وزن چی برابر والیم باشه تر که جی بی اس هالدن منه. دیگه وزن زور که است باید که است چیکار شونه امو تر که چر که 10 برابر بوده بس وزن زور باید چی قسم شه بس برای زور که است چیکار کنی که است والیم را که است استعمال میکنه. خب دیگه بینالی که است مو چیزا کنی دیگه وزن ازو چند برابری از مو شده. اگر وزن مو که 10 برابر دراستر بوده وزن ازو چه قسم شده تو صرف مخ درازی یک دایمنشن شه. خب درازی صرف یک دایمنشن شه
مو باید دو دایمنشنی دیگه هم که است منی ازو چیکار کنی اید کنی. همزو خاطر که است او چیکار میشده اگر او دا برابر بوده بزو که است باید دا برابری دا یا 1000 برابر. یعنی وزنی چیزا که است وزنی از او که است اگر قد از او از مو که دا برابر کٹا بوده از موجوده انسان که 7 فیت ما فرض کدم خو 5.5 فیت نکدم تر که ما هستم او که است برابر وزن از او باید که است 1000 برابری زیاد میشد. بس چرا اینجا ایریا را که است او که است معلوم مکده خوینال ما که است ایریا را از خاطر از او معلوم مکده چرا که وزن زیر که مثلا وزن از مور که سپورت میده یا مثلا شیب از مور که سپورت میده و استغانه از ما میده بس او لود که دبل استغو مایه او که است دبل ایریا مایه بس همزو خاطر که است استغو که ایریا شر که معلوم مونه او کراس سیکشنل ایریا شر که است معلوم مونه زمو تر گردیا چه منده باشه برای ایریا معلوم کدوم مو که است صرف دو سایت که است مو چکار نی مو که است ضرب میده. بس اگر فر مثال اگر چیزا بوده اگر بچه حضرت نو از مو دا برابر کٹا بوده خو بس کراس استغویزو کسته چه قص کٹام شده استغویزو کسته اگر او دا برابر از مو کٹام شده مو باید کسته کراس سیکشنل ایریا استغویزو کسته 100 برابر کٹام شده. ما کسته میخوایم دوباره ریپیت کنم شما کنفیوز کده باشم دیگه چیزا کسته وزن برابر والیوم خو چرا مو 3 دایمنشنل استه دیگه وزن کسته وزن زو کسته اگر مو مطابق والیم کنی بزمو تر کسته بر شی موٹائی شی درازی شی مو منیج باید ارسش کلکولیٹ کنی اگر موٹائی دا برابر درازی دا برابر بر دا برابر امزو خاطر وزن زو کسته 1000 برابر کٹا مشتا لیکن لوڈ کے بال نہ استغو او کسته برابر کراس سیکشنل ایریا کسته اگر فر مثال مو ایریا که مو میخوای معلوم کنی او صرف مو دو سایت کسته ضرب میدی خو بزمزو خاطر کسته استغویزو کی والیم شی چیزا ایریش کی کٹام شده او کسته دا برابر دا دو دایمنشن 100 برابر کٹام شده یعنی استغو ریشوی کلانی وزن ریشوی وزن قد چیزا اگر مو معلوم کنی دبلیو مو ویٹ میگیری خو استغور کسته مو کسته حساب کو کراس سیکشنل ایریا شر دنوان ای اگر مو حساب کنی اگر او از مو دا برابر کٹا بده ریشوی وزن دا قد چیزا 1000 دا 100 بده. امید دارم که مطلب ما شما کنفیوز نکرده باشم. دیگه برای امروزی که مطلب آسان کنم یک شما کنفیوز نکنم ما مورن دبله اوریجینال چیزی ازی که است اوریجینال آرتیکلی خودی جی بی اس که است خودی جی بی اس که است دزی باره چیز مگه اینی آرتیکلی جی بی اس است خو دیگه اینی که است شاید دبله اسکرین چو معلوم شده بهتنم ما کوشش کنم که این طرف کنم تاکه کم زیاد ایریا بگیرم. خب این آمد پس کدم دیگه این توخ کمیتر که مطلب شما میخوان ما میخوایم کوشش کنیم زوم کنیم صرف بلی اول نه پیج بیلمی که است 4 پیج در خو که است ای ایسی که است در 1928 که است چیزا کده بوده پبلیش شده تا آترش که است جی بی اس هالدین است و تاپیکش که است تایتلش هم on the being right size که است و 4 پیج داره دیگه ما نمیخوایم 4 پیج بخوان چرا که مزید دیگه اکسپکت کنم چیزا منه دیگه امپورتنت پوینت که چیزا جی بی اس هالدین منه مثل امزی موضوعی امی سوال میخواد جواب بده مثل امزی سوال که ما مطرح کردم امو سوال رایی مطرح منه و او جواب شر داده او منی دومنه پاراگراف انز خاطر ما دومنه پاراگراف رکست برایش میخوانم تاکه مطلب جواب شر شما بینگنه. خب ما کوشش میکنم زوم کنم شما خودتون شما خوانده بهترین ما دومنه پاراگراف میخوانم که اینجا کسته. خب let us take the most obvious of possible cases and consider a giant man 60 feet high, about the height of giant pope and giant pagan in the illustrated Pilgrim's Progress of my childhood. These monsters were not only 10 times as high as Christian, but 10 times as wide and 10 times as thick, so that their total weight was 1,000 times his, or about 80 to 90 tons. Unfortunately, the cross-sections of their bones were only 100 times those of Christian, so that every square inch of giant bone had to support 10 times the weight borne by a square inch of human bone. As the human thigh bone breaks under about 10 times the human weight, Pope and Pagan would have broken their thighs every time they took a step. This was doubtless why they were sitting down in the picture I remember. But in lessons, one's respect
for Christian inject the giant killer. خب خلاصه گپ منیز پاراگراف کسته ایرموگه ساده گپ که ما فرض منم که یک دنه کلان انسان است که او کسته قد از او 60 فیت است. مطلب جی بی اس هایلدن در فرض منه که در انسان وجود داشته که قد از او کسته 60 فیت هایت بده. مو که فرض کرده بودی مو گفتی که بچه حضرت نو کسته 70 فیت باشه، یعنی 10 فیت دراز در. خب आपस में माई दबले चीज़ें जी किस्ता उनको दा फ़र्ज़ करने के एक इंसान अस्ता वो किस्ता इंसान किस्ता क़दज़ू किस्ता 60 फीट हाई अस्ता تقریبا برابری قدی از دو دنه جاینت که در من یک دنه استوری که درازی خانده بوده و استوری ناش پیلگریمز پروگرس بوده. خلاصه منیزو استوری که دو دنه جاینت بوده، یک جاینت در نام جاینت پوپ و جاینت پیگن بوده. بازو کسته او مانسترز را که او که کشته او آدم‌ها کشته اونا نام از اونا کسته کریسچن قجیک بوده. او نارمال انسانه بازو نارمال انسانه کسته یه نارمال انسان کسته که قدیزی کریسچن کسته او فرض کرده ده که قدیزی کسته 6 فیت بوده. قدیزی کریسچن منیز استوری 6 فیت بوده. قدی جاینتس کسته 60 فیت بوده، یعنی قدیزو جاینتس کسته 10 تایمز، یعنی 10 برابری قدی کریسچن ده. خب دیگه وزن کریسچن را کسته او باز چیزا کده گفته وزن کریسچن خو نه گفتم مطلب مطابق جواب ازو که اونجا گفته که جاینت وقتی که مطلب وزن چرکی و معلوم کرده بوده او گفته 80 to 90 tons کسته بوده. دیگه همزو خاطر ما کستم گفتم که وزن ازی کریسچن بوده تقریبا برابری 80 تا 90 کیلو کسته و کسته فرض کرده. خب من ازی کسته بازم تر گفتم دیگه چرکی او مطابق ازی اگر شما توقع چیزا توقع اون جاینتس چرکی برابر 10 برابر کریسچن بوده. دیگه مو کسته برای که وزن نظر معلوم کنی مو کسته باید ام درازیش توخ کنی ام برشش توخ کنی ام کسته موتایی زور توخ کنی. اگر آرسی چیزر که مو ضرب بدی وزن از نا کسته وزن جاینت کسته 1000 برابر وزن کریسچن کسته کٹام شده وزن نارمال انسان کسته. لیکن کراس سیکشن بون ازو امیتر که مو گفته بودم او کسته چکار مونه او کسته صرف 100 برابر کٹام شد چرکی ایریه امیتر که ما دمنی دیاگرام سمجھاو کدم. دیگه امزو خاطر دیگه او کسته باید استغانی ازی جاینتس کسته باید چکار مکرد 10 برابری مثلا نارمال استغو انسان کسته بلیزو لود که میماده 10 برابری قز لود که بلی استغانی نارمال انسان میماده بلی استغوی ازی جاینتس کسته 10 برابر ازو کسته لود میماده. امزو خاطر او جاینتس کسته هر دفعه که اونا کسته استادام شده را میگشته استغویزو باید میدام شده استغانی خاص تمام مضبوط استغان رو مثال چی میده او مضبوط استغان کسته استغانی ران است استغان ران مو فیمر مگی دیگه او کسته تمام مضبوط ترین استغان بنی جانه. لیکن مطابق جی بی اس هالدن کسته هر دفعه که اونا را میگشت چرکی ولی استغویز نا کسته 10 برابر لود میماد در نارمال مطابق اگر مو کمپیر کنی قدند استغان انسان ازو خاطر او استغو کسته چیکار میشد میدان شد در دفعه که اونا میخواست بال شونه استغوش میدان. خلاصه مطابق کلکولیشن جی بی اس هالدن 60 فیت جاینت کسته پاسیبل نبوده. از خاطر زی پاسیبل نبوده چرکی استغویز نا کسته یک استغوی نارمال انسان کسته نمیتونه 10 برابر لوڑی نارمال انسان را کسته وزن چر کسته بال کنه. اگر او چیزا کنه استغو میتام شد مطابق کلکولیشن جی بی اس هالدن. ما گفتم هم که مطابق چطور او را کلکولیت کرده بود. خب لازمی نیست که مطلب ما دیسگری کنی اینال اگری کنی اینال ما کسته واپس مایم دوباره ایزو کسته ما واپس باید برای موضوع خو دیگه مور کل گفتی که مطلب جی بی اس هالدن کسته دیسگری نه و چر دیسگری نه که موگا اگر 10 برابر وزن زیادتر لود دبلی استغو بایا استغو کسته چکار میشه استغان میدان میشه نه او جامز خاطر ای پاسیبل نیست این چیزا کسته. خب ما اینال کسته میخوایم یک فرضیه از خودون خو بدی. خب چیزا کسته میخوایم از یک اکسپکت دیگه هم کنم لیکن ما میخوایم از این پیش شما یال خبرن که وقتا وزن چیزا منه لیکن ما شما میخوایم که یک دو مثال بدم از مدرن دور از خود خو دور از مو کسته دراسترین آدم که منه گینیس بوک آف ورلد ریکارد که مطلب ریکارد شده یک دنام پاکستانی دنام عالم چنا بود چرک ما ریزگی خبر بده مشهور بده گمزو خاطر ما مثال زیر دادم خیال فوت کرده یا خود دراسترین آدم دیگه کسه لیکن ما نام عالم چنا از خاطر زمیدم که نام زی پاپولر زیاتی مردم کسته رمیشناسه عالم چنا کسته قد چی بوده 7 فوت و
8 इंच که است، یعنی یک درازترین انسان که است. دیگه وزنی ترین انسان هم که ما گینا انسانی خود از انسان هم که است فوت کرده، وزنی ترین انسان که است قد چی بوده، نامش این بالکه من اسکرین میگردین، قد ازو بوده 6 فیت 1 اینچ و وزن چی بوده 442 کیلوگرم. خب دیگه اینا ما مطلب میخواین صرف این قبر که است شما در ذهن ببینین که وزن مطلب نسبت در قد چقدر میتونه در تیزی کلان شنه. یعنی مثلا این ما که است تقریبا نارمل آدمایی که فر مثال یک 5.5 فیت است وزن 70 کیلو 75 کیلو که تو کسی کنی 75 کیلو شاید اوورویت شنه دیگه. نارمل ویت که است میه 70 تا 80 میشه برای 5.5 فیت. دیگه اگر فر مثال از یک فیت هم کسته کمتر مطلب گو 6 چیزا کسته یگو 6-7 فیت که مطلب اضافه منی قد میتونه وزن چونو قزم بوره دیگه. یعنی خمطیخ وزنی ترین انسان ده نارملی قز نبوده، نارملی انسان هم قز نیه، لیکن بعضم مطلب میتونه چه قز وزن زیاد شنه شما میتونه زی اندازه دین که 442 کیلوگرم، یعنی تقریبا قریب هاف تن، اگر 500 کیلوگرم هاف تن دیگه 442 دیگه قریب شکست رسنده بود. خب اینال مو ایتر فرض کنی، خب اینال اگر مو بخوای اگر فرض کنی که بچه حضرت نو هم کسته اگر قد ازو 70 فوت بوده، خب بظاهر مو فرض کنی که دراست یک انسانی که 7 فیت است لاغر، خوب چولدی کسته ما اینجا صحتمند نام شده دادم چرا که 2 روز مو لاغرار کسته مردم صحتمند موگه دیگه همزه خاطر اگر مو فرض کنی که یک انسان یک نارمل انسان قد کسته 7 فیت خب مدرن دور کسته ما از خاطر از 7 فیت مگم که چیزا کسته آسان کنم کلکولیشن آسان کنم خب مطلب close to GBS هالدین با اینجا خاطر ما مگم فرض کو که یک انسان کسته قد 7 فیت باشه خب وزن ازو کسته 1.5 کیلوگرم باشه. تو ما گفتم که مطلب میتونه مطلب اگر کافی لاغر باشه میتونه 1.5 کیلوگرم باشه. نارمالی 7 فیت بعد 1.5 کیلوگرم وزن چیز زیاد باشه. خب مو فرض من که یک صحتمند آدم و ایرم فرض نه که بچه حضرت نو که است لاغر بوده و صحتمند بوده، خب و قد ازو که است 7 فیت بوده، وزن وزن ازو چقدر میشه؟ اگر وزن یک انسانی که 7 فیت باشه و یک انسانی که 7 فیت است قد چی وزن ازو 1.5 کیلوگرم باشه و بچه حضرت نو ازو که دا برابر درازتر باشه، یعنی 70 فیت باشه، وزن ازو چقدر باشه؟ دیگه مو دوباره مو فرموله استعمال نکنیم مثلا که است وزن برابر حجم که است خب بس که است بس چرکو 3 دایمنشنال است بس همزو خاطر مو حجم را که مو معلوم منی 10 اگر او دا برابر بده مو باید که است چکار کنی ضرب بدی 10 برابر 10 ضرب 10 یعنی 1000 برابر وزن چی کنی بس این اینچ که است ما اینجا گفتم که اگر 1.5 کیلوگرم وزن خب اگر او دا برابر اگر مو کلان کنی بس او که است چکار میشه که 1.5 در مو باید ضرب 1000 بدی بس وزن ازو که است چکار میشه که چیزا که است 1,50,000 کیلوگرم شده. یعنی اگر مو فرض کنی که بچه حضرت نوح واقعی که است قد 70 فیت بوده، خب ما لور لیمیتش که است در تو غنم و او فل لاغر بوده، فل چولدی بوده، بازم که است وزن ازو که است 1,50,000 کیلوگرم میشه. یعنی ما برشم یا اگر مو ساده کنی 150 टन دیگه اندازه ده که 150 टन والا آدم کسته یا 1,50,000 کیلوگرم والا آدم اگر او باشه خب لیکن استغان ازو کسته دا برابر کتم شیر مازی پیشم خب گفته دیگم که مضبوط ترین استغو چیزا ماشا لیکن جی بی اس آلدن گفت که استفر مثال اگر چیزا کنه استغو چر که کراس سیکشنل ایریا استغو کسته 100 برابر کٹا مشه وزن 1000 برابر کسته کٹا مشه از خاطر دا برابر اضافی لود اگر مو بله استغو بندختی استغو میده مشه. لیکن بعض آدم ها شاید دیسگری کنه از خاطر ازی دیسگری کنه که امی کلانترین استغانی که انسان که داره ام فیمر یا استغان ران او میتونه 30 برابر وزن یک انسان لود برداشت کنه 30 برابر دیگه همزو خاطر اگر مو ای طرف فرض کنی ای مطلب بینیفیٹس آف ڈاؤٹ در معامدم که چیزا کسته که مطلب مو این داده که مطلب کسته استغوش کسته 100 برابر کٹم شه و او کسته 30 برابر لود خود کسته او چیزم کده بزمزو خاطر او استغویزو ای طرف میتونه که 4,50,000
کیلوگرام لود برداشت کنه، یعنی کلانترین استغوی بچه حضرت اینو بز این طرح از خاطرم کسته شاید بعض مردم هم یار پاسیبله از خاطر ازی که فیمر ازو میتنسته 30 برابر وزن ازو رو بال کنه. اگر وزن ازو یک لگو 50,000 کیلوگرم بوده استغوی ازو که کلانترین استغوی ایران ازو میتنه مثلا کسته 4,50,000 کیلوگرم را لود کسته برداشت کنه. خب مطلب اگر وزن چی 1,50,000 مشده یه خلا بتر شاید کلکولیشن از مو کسته تقریبا صحیحه دیگه. او مطلب چیزا میتنه چیزا باشه اونو قز لود کسته و برش برداشت کنه. خب دیگه پس او مسئله نمیشده مطلب استغو مسئله نمیشده. استغوی کی تر که مثلا جی بی اس هالدن فرض میکرده که استغوی زو کسته میده مشده استغوی ایران زو میده مشده اگر دا برابر چیزا بندختی موی ترم فرض میتنه چر که او استغو مضبوط است د 30 برابر وزن یک نرمال انسان برداشت میتنه استغوی زوم اگر 30 برابر وزن خور برداشت میتنه است او د قراری لود زور برداشت میکنه. لیکن مسئله که خالی و استغو نیه نه دیگه استغانه هم است که دمنی جان تمونه خاص طور پر استغانه از مو بنداره خاص طور پر ستون فقرات و استغوی گردوی تو استغوی که دبلی پایت استغانه ایرام کست دبلی از نه اصل لود مای اصل که است نالم شما اگر دیگو آدم کم وزن چی که زیاد است اضافه وزن داره اونا کست اول جوڑایش کست خراب میشه و از پای مومنه دیگه. اینجی مطلب ما از خاطر ازی ای آرگومنت چیزا کدم که ما مطلب رایز نار واس کنم و آدمایی که میخواه چیزا کنه که خلاف ازی پوینت کست آرگیو کنه چون ما میتنه خلاف ازو آرگیو کنه. لیکن یک اکسپیکتی دیگه هم داره ما و اکسپیکت مایده او اکسپیکتی ترسته که مو دیگه جاندار آرتوخ کنی چرک مو تبال کی مو آرگیو کده و آرگیو کست بیسد اون میت ساده میت و بیسد یعنی بیس چیز بده بیسی چیزا بده نومریکل بده صرف بیسد این فرضیه ها بده مو بای بیسد اون ایویدنس کم توخ کنی از منی بیالوجی کستا امزو خاطر ما کستا چیزا کدوم منی لینڈ انیمل جاندارایی که دبلی زمین کستا کی زندگی مونه کلانترین میمل که اگزیست کم کده بلی زمین که راگشته ما میمل گپ میزنم تام جاندارا گپش نمیزنم کلانترین میمل کی چیزا کده او straight-tusked الیفنت بده او الیفنت که مطلب مو دندوی فیل که مو نمکی مو تسک کسته او استریت که بده و ای جاندارا کسته 30,000 سال پیش کسته از بین رفته مطلب تا 30,000 سال پیش تم کسته اینا اگزیست مکده و او چیزا کسته ای فیلا یالی مطلب از بین رفتن نسل از بین رفتن او فیلا که کلانترین میمل تبلی میملی که دبلی خشکی بوده اینا کی بوده اونا دراز که مشده مکسیمم درازی از نا کسته 13-14 فیت دراز مشده ما مطلب کلانترین ندارو کبش میسنم یالی موجوده فیلا ریزه نسبت ازی و وزن از نا که مشده 11,000 تا 15,000 کیلو یا 11 تا 15 ٹن رکسته وزن چی مشته یعنی کلانترین میمل چرک انسان میمل هم خاطر ما میمل دادم و یک دوم انترست پوینت است که این میملز کی قز وزنی بوده اینا کسته استاده نبوده مطلب انسان بله دو پای که تو منی لود زیاد متخته امی مطلب 11 ٹن تا 15 ٹن را مو چرگ حضرت نور که مو بچه شرکی حساب کدی مو کسته ای طرح حساب کدی که وزن ازو کسته چکارم شد ما بخوایم دوباره غلط چیزا نشنم وزن ازو کسته 1,50,000 یا 150 ٹن مو کسته فرض کده دی خو مو کلکولیت کده دی. لیکن این فیل قدم که کلانترین فیل که مطلب شده از لحاظ بیالوجی که پاسیبل بوده مطلب میمل زمان که بشمیزنم او کسته 13-14 فیت تالم شده و وزن ازو کسته 11 تا 15 ٹن مطلب 15 ٹن بخی کلو چیز هسته یعنی دا برابر حلقتر نسبت ده بچه حضرت نو کسته امزی خاطر بیسد اون ایویدنس کسته مو گفته میتنه که اول نمیتنسته اگزیست کنه یک میمل او قص کتان نمیشته نشده باشه چرک مو از لحاظ بیالوجی مو که اگر بوده ایوالو مکده یعنی مطلب یگو دنه ای تر میمل کتا سایز کسته ایوالو مکده کلانترین میمل که دبلی زمین را گشته او پیل است و او پیل که عالم کسته از بین رفته این موجوده پیل ازو کدم سایز کسته ریزه تر است و اونا کسته وزن چی کسته و زمو پیلم
بله دو پایینه بده برای اینجا که او چرکی کلو هیوی بده برای اینجا که او لود خود که برداشت کنه او کسته اوشنه بله 4 پای را میگشته و برای پایه از اون کسته باید موٹا باشه باید کسته ستون وری کسته تر موٹا بده چرک کراس سیکشنال استغوش کسته زیاد بده امیتر شما منی فوتو درو میگرنه. البته د بله د موجوده دور ازمو د بله سمندر دیگه او تر جاندار است که کلانترین جاندار که د دور ازمو اگزیست منه او کلانترین جانور که اگزیست منه او بلو ویلز است و بلو ویل که است تقریبا 98 فیت دراز میشه 98 فیت یعنی مطمئن بچه حضرت نور ما گفتی 70 فیت یه زو قدم درازتر و وزنش که است 1,73,000 کیلوگرم یا 173 تن که است مطلب تقریبا از بچه حضرت نور کده 23 تن اضافه تر. لیکن چرا بلو ویلی چرا قص کٹا میشه و چرا ما لند درو گپش نمیزنم بله لند مفت لیمیتیشن است بله بلو ویل از خاطر ازی کسته چیزا میشه او ای پاسیبل میشه چرا کی او کسته او کسته هم ترشمو خبر او کسته بایوئنسی داره یا او کسته انتی گریویتی کسته پوش منه دکا میده جاندار چرا کی لود زیرا وزن زیرا کسته او برداشت منه ام خاطر کسته ویل او قص کٹا میتنه شونه یا فورد میتنه که او قص کٹا شونه اینی کسته از خاطری اینمزیو است مطلب اینچ کسته گریویتی کسته لیمیت منه و جانورایی که دبلی زمین نه لیمیت نه که اونا کسته چی قص شونه خاص طور پر میملز وارم بلیڈیڈ است و اور کسته ماینال شمور موگم که مطلب چرا اگر تو وارم بلیڈیڈ نباشی کولد بلیڈیڈ تو میتنی مزید کسته کٹا شونه این ما کسته مطلب یک اگزامپل دیگر میدم که کلانترین جانور که تابالی بله زمین راگشته او کسته ساروپارز است یعنی کلانترین دایناسورز که تابالی د بله زمین که واقع ده کم تکنولوژی خالص ما کر سات بیده یک است ساروپارز است اینی مختلف کسته مای فوتور کسته از بله چیزا گرفتم از بله ویکیپیدیا گرفتم آتر ازی کسته یا می فوتور که جور کردنی باشه این نام زیر ما صحیح پروناونس بیتنم نتنم کی پی او آر ایکس یه گودنه شاید لیتین نام دیگه ما برای ما سخت میشه چیزش کسته خلاصه چیزا بوره نام ازی کسته پراپر کریډیټ ددش نه کی مطلب که ما از بله ویکیپیدیا گرفتم خلاصه اینی مختلف ساروپارز کسته شما میگرن یعنی اینش کسته اونا دایمنشنز شده ده که مثلا ریزه ترینش کسته که یعنی بلو چیزا است که 28 میتر درازیش بده 28 میتر بلو مطلب درازترین ازی کسته د شکل اورنج است این بالنا ترینش کسته که شما میگرن ایر کسته تو تقریبا 34 میتر کسته ما کنورت کردن د منی فیت کسته 111.5 فیت کسته مشته این اینچ کسته دایمنشن انسان هم کسته نشوده ده این توخ از اسکیل توخ انسان را کسته اینجا نشان داده منیز کسته انسان این د صورت بلو دینزی کنجک کسته نشان داده شده که مطلب انسان چقدر ریزه و سارو پارتس کسته چقدر کرده بس شما گفتم ایتن خو سارو پارتس خو لند انیمال بده خو بس سارو پارتس چطور قصد دراز شده منچ کسته اینجا دو جواب خو یکی طرز امیتر که ما گفتم که مطلب کلانترین میمل کسته که تبله زمین که واقع ده هنوز را کسته او پیله خب او کسته مکسیمم که تال درازی شده 13 تا 14 فیت بوده لیکن ساروپارتس کسته درازی ساروپارتس کسته تقریبا ده 111 فیت هم کسته میرسنه کلانترین چیر موقع گپش میزنه که این اورنج استه از خاطر ازو میتونست این آشنا چرا که اینا کسته کولد بلیڈیڈ بده یک چیز دیگه چیم باشه که وارم بلیڈیڈ کسته برای ازو که انرژی خور کنزیوم کنه اونا مسلسل خوراک ده کار داره روزانه باید بخوره خب چرا که اونا کسته بادی تمپریچر خور کسته ریگولیت منه بس امزو خاطر فود کسته اینجا لیمیتیشن هسته لیکن کولد بلیڈیڈ انیمالز اگر شما الیگیتر خبر باشین مگرمه چرا مو کپش میزنی افته خو نارماله که اونا بغیر خوراک بوره یک افته خو نارماله برای خوراک بوره ای ترم ما کلیم مونه که یک دنه الیگیتر یا یک دنه مگرمش تا 1 سال را میتونه بغیر خوراک زندگی کنه زنده بمونه تا 1 سال را اندازه ده لیکن یک میمل باید روزانه بخوره روزانه برای چرکی او چیزا از خاطر ازی که کولد بلیڈیڈ جاندارا کسته و بادی تمپریچر خور کسته از بیرو چیزا منه زیره بیهیویر گرم منه بادی تمپریچر نه صرف مسل چی گرم منه اونا اگر وگوچن بخواه گرم کنه خود خوره مسل خور شور منده گرم منه انسان
مطلب میملز کستا چیزا مونه اینترنل آرگنز کستا تمپریچر پرودیوس مونه مسلز چی صرف دوران اکسرسایز مونه امتر که شما میگن که نارمال که موشته عرق نمونه لیکن اگه مو ڈبل کنی مو عرق مونه چرا که اونجا مسلز زبون کستا برای چیزا مونه یا اگر تو فول یخ کنی تو وضو ٹائم کی انٹرنل آرگن تو نہ تنا مطلب کیپ اپ کرنا برای گرم کو بس تو بربر منی یہ انتر آدم لرزا منا پر خاطر زی لرزا نے کہ مسلز تو کوشش نہ زیر موومنٹ مسلز کیستا وہ کیستا چکار کرنا چیزا کرنا خود خود باڈی ٹیمپریچر بعضی زی کولڈ بلیڈڈ زیر موومنٹ مسل خمنا یہ بیہیویئر دیگه مطلب گرم کدوی جانسته یا که اونا دفتاو مور خواو میشه نمیتونم شماوش کن که مار مور دفتاو خواو میشه کسته یا لیزر کسته و دفتاو کسته خواو میشه برایزی که چیزا کسته هیتر کسته زبلی سن کسته و چیزا کنه دیگه همزو خاطر چر که اینا چیزا نمونه برای زی نامزی چیز است باڈی خور کسته اونا تمپریچر خور ریگولیت نمونه همزو خاطر اونا خوراک کم دکار داره بس کم خوراک اینا همزو خاطر کسته میتنه کٹشن لیکن دیگه پوینت اینی کسته انسان خو انسان ایز اسکیل توخ اینی کسته پایزی لمبترین ڈائناسور کی لمبترین جاندار ایور که مطلب دوله زمین راگشته خو تو پایزی قریب انسان از انسان که کم دراز ترسته تو اینا کسته بلی 4 پای میگشته درازی از نه اصل زیر گردوش آماده تو درازی است اصل زیاتر درازی است که من گردوش بس بریزو که بیلنس کنه دومش اینا بلی 4 پای اینا بلی 2 پای کسته نمیتونسته بای دیگه این درازترین از نام کسته چیز بده 111.5 فیت این حساب کو 112 فیت او مکزو کدام درازتر کی بکری دیگه موم کسته اون نمیتونه بلی 2 پای خباه خب این مجبوره بلی 4 پای باه و اورم کسته پورا باڈیش دراز نشده مین که مطلب اصل جای که وزن شرکی لود شرکی وزن شرکی بال منه خب مین ترانکش که مومگی مین باڈیش اصلی گردوش دراز نشده پاش بزمین تر مادرنم که متوقنی جراف رو توقنی جراف دراز ہے نا دیگه لیکن درازی ازو کسته من یک گردوش هسته این حال است یک نارمال جراف کسته تقریبا کسته 27 فیت انقدر دراز میشه پیشنا پایزو تقریبا 6 فیت دراز میشه و امیتر گردویزم کسته 6 فیت است یعنی از منی 27 فیت تقریبا کسته 12 فیت ازو کسته گردویشی قد پیشنا پایش کسته جور منه بزمور هم وش کده جراف کسته برای زو وقت که میخوای وش نی پیشنا پای خورفول واز منه از بعد سر خورتانه بیلا برای او مخر برای نان خوردو درختار علفش مخرم تر که سار پارز میکنه اینا میکنه لیکن برای او خوردو خوش نیو چرا که پای پیشنا پایش دراز باید پای خواز کنه از بعد که فول او خوردو برایش کسته فول عذاب برای کسته جور میشه دیگه همزو خاطر کسته اینی چیز کسته لیمیتیشن اگر بچه حضرت نو 70 فیت باشه مو ایرم ازیوم کنی که استغوی زو قز مضبوط است استغوان رازو قز مضبوط است که 30 برابر وزن زور لوڑم کنه بازم کسته او باید کسته بله 2 پای رانه میگشت او باید کسته بله 4 پای رانه میگشت خب بازوم 4 پای که مکت اکثر وزن زو باید دغول شمو بود بله ترنک شمو بود و درازی زو اکثر بله گردوش باید فول دراز بود نمیتر که سارا پارت زما گپ شمو کم و دوم باید میداشت برای زو که گردوی زور بیلنس کنه بس اون خاطر باید گردوی در فول گردوی دراز میداشت باید دوم دراز میداشت بازو باید بله 4 پای کسته را میگشت خب بس دوم کسته وزو قص هیوی وزن کسته اون نمیتنیست کسته چیزا باشه نام ازو وارم بلیڈڈ باید وزو باید کولد بلیڈڈ خب اینی کسته یک چندانه ایشو است که مطلب کسته بیالوجیکل لیمیتیشن کسته امید نم که مطلب خوش شما ماده باشه و برایشم کسته یوزفول باشه بعضم اگر فر مثال گو سوال کلیر نباشه یا بخوان شما دا زیم موضوع گو سوال کنین بیشک شما میتونین پرسان کنین ما کوشش کنم دا جواب شیر بیدوم یک جهان تشکر